سلام به همه همراهان عزیز کانال، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بدون معطلی بریم که پخش کامل کنفرانس خبری مستر المپیای 2024 رو با هم ببینیم. قبل از پخش ویدیو یک نکته رو بگم و اینکه این کنفرانس خبری با ترجمه امیر فلکس هست و بریم که بدون معطلی این صحبت‌های جذاب ورزشکاران علل خصوص هادی چوپان رو با هم ببینیم. قهرمان حال حاضر صحبت کنیم. تو فکر می‌کنی که قهرمان آینده یا قهرمان 2 بار مسترالمپیا هستی؟ من داشتم کار میکردم از لحظه‌ای که از المپیای سال گذشته رفتم پایین تا الان. آره، این فقط شروع کاره. من کار میکنم که پیشرفت کنم تا وقتی که دارم مسابقه میدم. تو از نظر بک، تو از نظر پشت بسیار خوبی و نمیتونی هادی رو توی فیگورای شکم و فیگورای جمع شکست بدی. تو از سال گذشته چیکار کردی که بتونی فیگور شکم و فیگور جمع از هادی بگیری؟ وقتی ما برمیگردیم به رکورد من با کار کردن با هانی رامبود 2020 2022 ما هر سال یکم پیشرفت کردیم و خیلی خوب دارم با اون کار میکنم. تونستم فیزیکم و حسابی پیشرفت بدم. هیچ چیز خاصی قرار نیست که من انجام بدم که بخوام یه تغییر بیش از اندازه بکنم. این فقط بدن، این فقط قسمتایی از بدنی که باید پیشرفت کنم. من میخوام تغییراتمو بیشتر کنم و اون قسمت‌های بدنم که باید پیشرفت بدم اون پیشرفت بدم. به همونجور که گفتم از وقتی که از استیج رفتم پایین سال پیش داشتم کار میکردم و مطمئن باشید که من برمیگردم با کلی پیشرفت. Is this the year of the big man? Yeah, half of that is occupied by the man in the center, Big Samson from England, representing Nigeria. شان نمیره سراغ سامسون. When you first arrived here in Las Vegas, so the buzz is you've been distracted. میگه فکر می‌کردم تو تور باشی از وقتی اومدی لاس وگاس. کلی بیزنس داری جلو، اصلا با اندرو جک هم که جلوته، درک هم که جلوته، هادی هم جلوته. این سالیه که تو میتونی همه چی رو کنار هم جمع کنی که بتونی برای شنبه خودت رو نشون بدی. قبل از همه چیزی میخوام ازتون تشکر کنم از همه که اینجا هستید. این دیوونه کننده است اینجای شما. برگردیم به سوال تو. این سوال قشنگیه. سال بعد سال، زمان بعد زمان، پیشرفت بعد پیشرفت من دارم پیشرفت میکنم و همه شما اینو دیدید، درسته؟ آره؟ پس شما چه جوری میتونی بگی که من فردا قراره چی شما رو شوکه کنم؟ میگه تو یه سری تغییرات انجام دادی که امسال که توی قبل انجام نداده بودی. این تغییرات میتونه مثبت باشه. یا آره، این تغییرات میتونه مثبت باشه. من 2 هفته پیش تو فرانسه قهرمان شدم. من امسال اینجا هم قهرمان میشم. دیگه سمسون ما چیزی که میشنویم در مورد تو کاندیشنینگه و همه جا توی سوشال میدیا در مورد کارشناسا در مورد این صحبت میکنن. اینکه سمسون همه شیپو داره، سمسون تقارن داره، سمسون ماهیچه داره، سمسون میتونه قشنگ فیگور بگیره، سمسون فقط باید کاندیشن چه چیزایی رو تو تغییر دادی که امسال اینجا بتونی کاندیشنینگو بیاری و بتونی بهتر بشی چند درصد که ما بتونیم که این ساندو رو امسال به تو بدیم. یه چیزی قیافه‌مو می‌بینی؟ این قیافه ای نیست که به نظر میاد که حسابی سخت کار کرده، زحمت کشیده. آره خیلی زحمت کشیدم. میدونی چیه؟ من میگم که فردا شب همه متوجه میشن چه خبره. میره سراغ فؤاد ابیات. فؤاد ابیات اسپانسر سامسون بچه‌ها ویدیو. وقتی من دارم استیج رو نگاه میکنم من میبینم که 2 نفر سمت چپ و راست تو بزرگتر و بزرگتر هستن. میخوام فقط بدونم که اونا واقعا آماده هستن. درک میگه که بدنسازی یعنی تو مقابل خودت. ما همه هدایایی داریم مثل ژنتیکای خودمون. من فکر میکنم که ما چیزی داریم که هستیم. برای من قادر بودم که روی قدرتام کار کنم، روی همه چی کار کنم. این یه مسیره که توی زمان تو هیچ وقت نمیتونی بهترین باشی، ولی تو همیشه داری قدم برمی‌داری که بهتر بشی.
اگه بخوام بگم که من الان قهرمان حال حاضرم، آره من دارم پیشرفت میکنم، من دوست دارم پیشرفت کنم. من پارسال میتونستم پیشرفت کنم و الانم میتونم پیشرفت کنم. من نگران نیستم در مورد شرکت کننده‌هایی که کنار من هستن و سپاسگزارم به خاطر شرکت کننده‌هایی که اینجا هستن که اونا سخت کار میکنن، سخت گرسنه هستن، هیجان دارن که بخوان اونجا باشن. این به من کمک می‌کنه که من بهتر باشم و هر سال بهترینمو بیارم و اینا همینجوری دارن من کمک می‌کنن که من بهتر شم و بیشتر پایبند باشم. من فقط دارم که نگاهی مسابقه می‌کنم که اینقدر سخت مسابقه تنگه، من می‌خوام تو رو شکست بدم. من خیلی خوشحالم که شما هم دارید پیشرفت می‌کنید. خب این مجبور میشم که من پیشرفت کنم. همه باعث میشه پیشرفت کنن. اینجوری با پیشرفت همه قهرمان میشن، همه برنده میشن. ولی در پایان یه نفر رو بهترین بدنی که میبره. میگه من این جواب سیاسی رو خیلی دوست داشتم، من به تو باور دارم، ولی میخوام خیلی دقیق‌تر جواب بدی. چه چیزی تو آوردی که بخوای این دو نفری که کنارت هستن رو ببری؟ منظورش هادی و سمسون است. سمت چپت مستر المپیا نشسته، هادی چوپان رو میگه. چه چیزی داری که مطمئنی که امسال هادی شکست میده؟ میگه رونی کولمن اونو بهترین گفت، قهرمان 8 دوره مسترالمپیا، مسابقه بدنسازی از پشت برنده میشه. حالا این هم یه کوری میخونه. این که پارسال میگفتن که هادی از پشت بود، فیگورای ساید جانب کنار هم نزدیک بود و جلو هم نزدیک بود. یعنی میگه که سال گذشته من فکر میکردم که درک ببره، پیش بینی کردم که درک ببره. بعد المپیا من گفتم که خیلی نزدیک بود. من هادی رو وقتی دیدمش روی استیج داشتم که برنده بشه، قهرمان بشه. چون که درک نمیتونه کسی شکستش بده از پشت، هادی رو کسی نمیتونه از جلو شکست بده. ولی الان ما هادی رو دیدیم که توی آرنولد کلاسیک امسال اومد و فکر میکنم که اون بهترین هادی بود که ما همیشه دیدیم. یه پکیج خیلی خوب داشت، کاندیشن بود، کات بود، سایز بالا داشت. هادی به درک میگه که تو میتونی این هادی رو ببری که توی آرنولد کلاسیک بود. درک میگه که ما هانی رنبا که ما هر دو داریم با هم کار میکنیم. هانی گفته که هادی خیلی فوق العاده بود، بعد واقعا سزاوارش بود و بعد بهش احترام گذاشت. رقبای من میرن بالا همونجوری که من میرم بالا. شما باید فقط منتظر باشید که ورژن 2024 درک لانسفورد رو ببینید. ما همه میشنویم که این مدت همه میگن که درک هنوز جوونه، در حال پیشرفته، میتونه تغییرات ایجاد کنه. یه سری از این تغییرات خیلی نمیبینن که اتفاق میفته. من فکر میکنم که تو مجبوری، تو باید اون تغییرات رو اجرا کنی، باید بهتر کنی فیگورای جلوتو، باید جلوتو فیبرشو بیشتر کنی، کاتشو بیشتر کنی تا بتونی کنار هادی که آرنولد دیدیم ما وایسی. ما دو نفر داریم کنار، سمسون رو داریم و اندرو رو داریم. اندرو رو با چیزایی که من شنیدم، هنوزم نمیدونم، هنوزم باهاش صحبت نکردم، فقط شنیدم اینا از کسایی که خیلی خیلی نزدیکن به اندرو. این بهترین اندرویی که تا به حال دیدیم و اندرو قرار قهرمان مسترالمپیا شه. من اینا رو شنیدم. این ترسناکه. اندرو توی دید خیلی از کارشناسا اندرو بهترین فیزیک و بهترین ساختار رو داره و سمسون کنارش. این میدونم که برای ورزشکارای قد کوتاه‌تر مثل تو سخت‌تره که بخوای کنار ورزشکارای قد بلندتر با ساختار بهتر بیستی. آخر روز تو درست میگی، این مسابقه است و با هم خوب باشید و رفاقت باشید، اون ساندویچتون نمیاد. شما باید با هم بجنگید، شما باید کثیفش کنید. درک میگه که من فکر نمی کنم که من باید کثیف باشم اینجا. من فقط باید اینجا سخت ترین کار کننده توی باشگاه باشم و این دلیلیه که من سال گذشته رو بردم. میخواد از هادی سوال کنه. میگه که هادی تو فکر کردی سال گذشته درکو شکست دادی؟ فکر میکنی که درکو بردی سال گذشته؟ خب امسال هادی چوپان مثل یک کبیر میمونه. هر کسی میخواد داخل این کبیر قرار بگیره باید خیلی خوش بیاد و خیلی به خشکی عادت داشته باشه وگرنه بد میسوزه. شوخی نداره هادی، با کسی شوخی نداره بچه‌ها. گفت دیگه، من اینو برای شما نمیگم، هستید میبینید. شانه از هادی سوال میپرسه.
یه سال گذشته تو شبیه این بودی که مسابقه رو بردی، ول کردی استیج رو رفتی پایین. چی شد؟ چرا استیج رو ول کردی رفتی پایین بعد اعلام قهرمانی؟ هیچ کس همچین فکری رو نمی‌کرد، چون اینجا مثل المپیا باید یک بالانس بودی باشه. من همیشه بهترین خودم بودم، بهترین خودم اومدم و جزء بالانس دادن بودم که همیشه بهترین خودم آوردم و فکر نمی‌کردم پارتر اون نتیجه رو بگیرم، ولی امسال جوری اومدم که هیچ کس نتونه نزدیکم بشه. ماشاءالله قهرمان. best separation, best of my version, and also last year same was same. I came with my best and I did my best, and I didn't win it, but this year I will try my best to win. But you walked off the stage. That happens again. Will that میگه آره، ولی تو از استیج اومدی پایین. اگه امسال دوباره همچین اتفاقی بیفته تو از استیج میای پایین. خب شاید تو خودت خیلی قهرمانی‌ها رو داری، میدونی که یک کسی زمانی که قهرمانیش از دست بده چه حس و حالی داره. اونم زمانی که نه قند تو بدنته، نه نمک داری، نه آب داری، کنترلش خیلی سخته. من پارسال اون حس عجیبی که بهم دست دادم به درک تبریک گفتم، درک رو بغل کردم، بعد اونجور استرس توی بدنم بود، عصبانیت، نتونستم خودم رو کنترل بکنم. He said you have been competed many times, Sean Ray, so you know when that's one is on a stage به where اونی که امسال این with اتفاق نیفته و low اینکه blood هادی low قهرمان شه، level of the درک بره sugar بغلش کنه، and همه low بغلش energy, کنه. and you sometimes بچه maybe هادی خیلی اعتماد به نفس بالایی آورده. هادی امسال میتونه make best قهرمان شه. decision. اصلا ببین توی قیافش نوشته قهرمان منم. He said so at the از beginning. 5-6 I هفته just پیش شما دارید ویدیوهای هادی رو میبینید، stayed آماده there. I did است. my photo shoot, and after that I feel a little bit not in good health to stay on a stage, so that's why I walked away. But before I walk away, I just congrats everyone, took my picture before I leave. All right, Linda Murray. You know physiques, be them female or male, bodybuilding is bodybuilding. That's right. Because we're on this panel, I won the Olympia, right? And Derek, like, let me say, I was so impressed when I saw you go from the 212 and knowing men, you اینکه guys درک من like خیلی being big, دیدم که تو being از big. And 212 my پوندی first رفتی توی thought دسته was, اوپن will you be و able to go همینجوری from بزرگتر و 212 بزرگتر میشدی. and go into the open and bring the size and bring that conditioning, and you did it. تو فکر نمی‌کردم که بتونی از 212 بری اوپن، بتونی اون سایز رو بیاری، بتونی اون کاندیشن رو بیاری. من اون خیلی تحت تاثیر قرار دادم. I think number two for me, my question, دومی، knowing سوال دوم من winning that اینه که Olympia, قهرمان شدن اون what المپیا is the challenge for me is defending. Your چه life has چیزی changed. You have to listen to باعث the میشه که بتونی noise and اون the چالشش سختیش اینه که conversation بخوای and them saying, you know, دفاع Samson's کنی از gonna do عنوانت. it, Andrew میبینی که Jack, سمسون اومده خوب، you know what I اندرو جک داره mean? حسابی You have خوب a new میاد، baby. یه بچه جدید داری. Yeah, she's out in the crowd actually. Where's my wife? Yes. میگه آره بچه‌م توی So how do جمعیت، you? زنم Because that کجاست. to me, when you've done it one time and یه you وقتی تو یه prove بار what you انجامش did in دادی 212 and you و moved into the نشون open دادی که and توی you did what you 212 did, پوندیا چیکار کردی و توی اوپن چیکار کردی. big and all that, that's all beautiful. The conversation, I'm glad you guys brought that up. But you won it. You're the تو champion. بردی، تو Defending قهرمانی. it. تو How داری do ازش you How did تو you stay چجوری focused with the تونستی noise, with the متمرکز باشی extra? با این Can you guest صداها، با pose این for me? Can you come over to my house? Can you kiss فیگورای my baby? افتخاری، All با that. این That's درخواستایی my که بهت question. میشه بیا Well, that's خونم، going بیا to فلان کن، be بیا about بیسان an کن. hour's worth of an answer if I'm. میگه اگه بخوام به جواب بدم 1 ساعت بعد جواب بدم. Short and sweet. I saw the people that came کوتاه و before me first and مختصر، foremost. بدنایی So که دیدم I میان always برای respected the من همه champions رو that قبول came دارم. before me, and I قهرمانای قبل منو saw some of قبول the things that دارم. they had to deal with. And I احترام thought, you know, میذارم like و یه سری چیزا هست که باید sometimes باش they didn't دیل deserve کنم. the criticism that they were getting. یه زمانایی And still to this day. انتقادایی And رو so واقعا بهشون وارد بود که I سزاوارش saw نبود. that and I thought to myself, if I ever من اون want to انتقادا رو be دیدم the guy و at the top, right? اگه من میخوام اون آدمی باشم There's که اون going to be بالا a lot هستم، of love قهرمان and there's باشم، going to be a lot of خیلی criticism. عشق And you هست واسه better be من و prepared خیلی for هم both and it's not always going to come at the ایراد same هست به من time or when بگیرن، you want it انتقادا to. هست. And I said this the other day, you know, من اینو اون everybody روز up گفتم، here همه and اینجا هستن، everybody in their right همه mind
توی خط خوبن که میخوان قهرمان باشن و رهبری یه مسئولیته. فکر میکنم که یه چیزیه که هم قهرمان باشن. It ain't coming off. It's only getting brighter and stronger. So you could take that as an opportunity to میتونی اینو به عنوان یه موقعیت ببینی که یه کار خوب بکنی، یه دونه رول مدل خوب باشی، یه دونه الگوی خوب باشی، یا اینکه بیای مثل معلول باشی، زیر فشار، زیر استرس. چیزی که برای من هست که بخوام خودخواه باشم، قهرمان مسترالمپیا باشم، این در واقع دونستن اینه که من این پلتفرم رو دارم که بیام مسیجای مثبت رو واسهتون بفرستم، چیزی که واقعا منو رو به جلو میبره. و بردن المپیا در واقع یه چیزی بود که تونست این فشار رو از روی من کم کنه و منو خوشحال کنه. من هیچ وقت فکر نمی‌کردم که بخوام قهرمان مسترالمپیا باشم. من قهرمان 2 تا دسته مسترالمپیا شدم. من وقتی این اتفاق افتاد، من این احساسی کردم که من به خودم اومدم. این ساپورت رو از زنم گرفتم، از رفیقام گرفتم، از مربیم گرفتم، از همه اسپانسرها، همه این ساپورت رو گرفتم. من فقط خیلی احساس عشق کردم، خیلی سپاسگزارم بابت این و برای اینه که من هر روز میرم باشگاه و صدمو توی باشگاه میذارم. حسابی سخت کار میکنم، حسابی قربانی میکنم، حسابی روزای سختی رو دارم که برای من میرم به زنم میگم خانوم این واقعا سخته، این خیلی داره سخت میشه. زنم میگه که این تو اینو گرفتی، اگه کسی بتونه این کارو بکنه اون تویی، تو اینو گرفتی، اگه کسی باشه تویی. دیگه این میتونه که یه جواب بزرگ باشه ولی در پایان قهرمان باشی یکیه، رهبر باشی یه چیز دیگه است. من یه بار قهرمان شدم، همه چی قبول کردم، خوبی‌ها رو قبول کردم، بدی‌ها رو قبول کردم، اینجا هستم که ببرم. Andrew Jack, great performance in Texas, possibly one of the most impressive performances this year. You've gained the size, you're becoming, filled up. Where are you going to end up this Mr. Olympia? Are you going to the top 3? Can you be Mr. Olympia 2024? اندرو جک میگه که تو خیلی مسیر طولانی اومدی، بهترین پکیج تو آوردی، امسال به کجا قرار برسی؟ جزو 3 نفر برتر هستی؟ یاره من خیلی تغییرات کردم، مطمئنم امشب میبرم. یعنی امسال میبرم. Not a lot of people talking about the سراغ 2019 برندون. Mr. Olympia. کسی در مورد سال 2019 که المپیا رو بردی صحبت نمی‌کنه. تو رو توی تاپ 5 شون نمیارن. تو آخر دوران ورزشی دستیه که برندون کوری سالم قراره که دنیا رو شوکه کنه. من ساکت بودم، زیر رادار نبودم، منتظرم که فردا همه رو شوکه کنم. من صبر میکنم، فرداش همه رو شوکه میکنم. یه فیزیک خیلی خوب آوردم، خیلی اعتماد دارم به خودم، اعتماد به نفس دارم، سالمم. من دارم میام که اینجا دارم. Congratulations on getting yourself back here. Obviously qualified for life as a former Mr. Olympia. But last year was a whole different story. You weren't here at the press conference. میگه که تو کوالیفای شدی به عنوان برای همیشه به خاطر که مستر المپیا بودی. سال گذشته اتفاق بدی افتاد، تو مریض شدی، مجبور شدی بری بیمارستان و الان خیلی سال گذشته خیلی خوب بود بدنت ولی بهترین نبودی. اگه برندون کوری 100% باشه سال گذشته و امسال به کجا میرسه؟ کلا امسال به کجا میرسه؟ یه 100% من همیشه میتونی که قهرمانی رو بگیره. فردا ما با هم میجنگیم. اینو میذاریم دست ایمان، ببینیم که فردا چی میشه. یه مربی خوب گرفتم، یه استراتژی خوب دارم، یه سری چیزا رو عوض کردیم. ما داریم که بهترینامون رو میاریم. من خیلی احساس سالم بودن میکنم، خیلی احساس خوبی میکنم. همه کارو کردیم، ما فقط برای ریلکس باشم کارمو انجام دادم و فردا کارمو انجام بدم. خیلی اعتماد به نفسم خوبه. این امسال یه پکیج خیلی خیلی خوبه. من خیلی هیجان دارم که همه شما رو سورپرایز کنم. خیلی هیجان دارم که این پکیج رو به شما نشون بدم فردا. Yeah, it's questions for Andrew because he's a man of a few words. فواد سوال داره از اندرو جک. So don't look at me like that. بچه همه میدونن که فواد از اندرو جک خوشش نمیاد. اندرو جک مسئول میگه که تو گفتی که میخوای یه سریال این آخر هفته شوکه کنی. چه تغییراتی کردی؟ توی تگزاس تو خیلی خوب بودی ولی کسایی هستن که جلوی تو هستن، توی فیگورای پشت، توی فیگورای جلو میتونن تو رو بگیرن. تو روی فیگورگیری کار کردی. چه چیزی عوض شده از تگزاس تا الان؟ دیگه همه چی از تگزاس تا الان عوض شده. تگزاس یه دونه وارم آپ بود واسه من، دستگرمی بود. ما الان داریم که
ورژن اصلی رو میاریم. این چیزی که من گفتم کلی براتون هیت میارم، هیجان میارم. So let's give a percentage because it gives people perspective on where you were. You made great improvements this year. Your time in the gym was well suited to you, and what we saw in Texas was very formidable. اینکه ما توی تکساس یه چیزی هست دیدیم فوق العاده بود. چند درصد فکر می‌کنید توی تکساس بودیم؟ 95%، 90%، 100%، چقدر بود؟ المپیا چقدری؟ میگه من خودم رو نمره نمیدم، میذارم که تیمم کریستایکو لوئیس منو ریت بده و نمره بده. میگه تو چی بودی توی تکساس؟ نمره چند بود؟ میگه من نمیدونم، من همه چی میسپارم به کریس و هیچ وقت توی تکساس به این پکیجی که الان دارم نزدیک نبودم. پکیج الانم خیلی از تکساس بهتره. خیلی اعتماد به نفس داریم ما که قراره توی این آخر هفته بیان بدنمون رو نشون بدیم. این خیلی جالب میتونه باشه، سرگرم کننده میتونه باشه. شان نمیره سراغ 212 پوندیا بخواد از من سوال بپرسه. And that makes for a very competitive Mr. Olympia coming up. I don't think anybody. Derek, you were great last year. You showed us your best. Andrew and Brandon, you got off the hospital bed. ناراحت بود. هادی اومده که اینجا انتقام بگیره. این تروفی طلا، این صندوق طلا قراره که برسه به قهرمان دسته اوپن. یه دونه ریمچ دیگه داریم در مورد دسته 212 پوند بین شان کویدا و کیان پرسون. Who's got the inside track? If you're at your very best, Sean. شان اگه تو بهترینت باشی میتونی چیزی که کیان داره آنلاین نشون میده رو شکست بدی. شان میگه که من 2 تا عنوان رو به هر حال بردم، چرا نتونم سومی رو ببرم. از کیان میپرسه کیان این 2 بار برده، تو یه بار بردی پارسال، چیکار می‌خوای بکنی که از اون دفاع کنی؟ یه همون چیزی که درک گفت، به محضی که من پارسال المپیا رو تموم کردم رفتم سر کار، داشتم کار می‌کردم تا الان. پارسال داشتم که دنبال شان بودم که بتونم عنوانشو بگیرم، الان دنبال این بودم که بتونم که یه هدف جدید داشته باشم. منو فیانسم نامزدم و مربیم داشتیم که این کار می‌کردیم، سخت کار کردیم، مستقیم کار کردیم. 100% ریباندمو انجام دادم، 100% آفسیزنمو انجام دادم، 100% آناتوریمو انجام دادم. هر چیزی میتونستم کنترل کنم به صورت 100% انجام دادم. 100% من هیچ کسی نمیتونه منو شکست بده. All right, Sean Clarita. You were quick to take responsibility last year when you lost the title to Keon. شان کویدا تو پارسال باختی به کیان. Because you don't get that a lot these days. Everybody's got some excuses. The excuse book seems to fly wide open. همه چیزی بهونه میارن وقتی میگن تو مسئول بودی، تو مسئولیت رو به خودت گرفتی. تو چه کارایی کردی، چه اشتباهی کردی که پارسال باختی؟ چه گفتی که پارسال اشتباهی کردم و امسال نمیخوام اشتباهی کنم. I won my first Olympia at 177. من سال گذشته اولین المپیا ما 177 پوند بردم، 187 پوند بردم دومیش و الان 175 پوندم و این کافیه که به شما بگم وزنم کمتره. And you talk about apples and oranges. We always use that analogy in bodybuilding, 2 different types of physiques. You guys have 2 different types of physiques. دیگه شما 2 تا فیزیک متفاوت دارید و تفاوت پرتغال و سیره. کیان پروپورشن خوب داره، تقارن خوب داره، تناسب خوب داره، کاندیشنینگ خوب میاد. نمیدونم چی بگم که شما چجوری به هم میتونید کمک کنید از نظری که همدیگه رو بیشتر ران کنید. یاره سال گذشته 100% من بود ولی امسال قراره که 100% من باشه دوباره. سال پیش من 99 بودم، امروز 205 پوند هستم. یه آفسیزن خیلی خوب داشتم و شما توی جمعه صبح یا جمعه بعد از ظهر میتونید اینو ببینید. Well, yeah. I look at the top 3 from last year's Olympia. یه تاپ 3 3 نفر برتر سال گذشته المپیا رو دیدم و 2 نفر و قهرمان آن کلاسیک امسال رو دیدم. Are we seeing something here? Does it mean anything that Chris is sitting right next to Wesley and این معنی داره که امسال وسلی کنار کریس نشسته،
پارسال Wesley, you basically, I think you were 7th از or 8th وسلی last میپرسه، year. میگه که وسلی Please تو don't پارسال هفتم و be هشتم mad شدی if فکر I'm کنم، wrong, اگه but you were out of the اشتباه top میگم 5. ناراحت نشد هستن، You ولی came تو to the خارج از Arnold. 5 It نفر was a برتر بودی. total revamped توی physique. I mean, آرنولد we اومدی یه always see you. پکیج You're دیگر always in آوردی، great یه shape. فیزیک دیگر But you آوردی، put یه شیپ خیلی size on خوب، that tall یه frame of سایز yours گذاشته بودی توی and آرنولد stood there بالا and beat و اونجا وایسادی و Ramon تونستی and رامون رو Urs شکست بدی، ارس both رو شکست بدی، هر دو رو شکست to بدی. be and one of their favorites. و یکی Even از in the experts' eyes, contended to beat Chris کسایی بودی که because they امسال all say میتونه you بیاد have a و similar height. کریس بامسون رو You know, the شکست بده only چون one که that could beat قدشون Chris شبیه همه، is to be someone اجرای with a similar ساختارتون height. شبیه How do همه. you feel going into your چه Olympia حسی knowing داری که that امسال a داری lot میای of people المپیا، think که that you فکر might میکنی که have what it همه takes, and you دارن فکر yourself میکنن said که تو that میتونی you will قهرمان beat شی، Chris Bumstead تو this خودت فکر year? میکنی که بتونی کریس بامسون رو امسال شکست بدی. What I said is I'm going to give him the toughest battle he's had since doing the Olympias so دیگه من گفتم که far. میام And that's what I سخت‌ترین intend to do. مبارزه So the المپیا رو بهش most بدم از وقتی که important thing المپیا بوده. is that it also brought confidence to چیزی myself. که احساسات Winning من the بر Arnold من Classic میاره not اون once but اعتماد به twice in نفسیه a row. که بر من Beating آورد a lot آرنولد of کلاسیک رو نه competitors یه who بار beat بردن، me 2 بار year بردن. after year after year کسایی at که the همیشه منو Olympia, شکست میدادن، which means شکستشون I've دادم. made a lot of من progress, کلی which پیشرفت doesn't کردم. mean that everybody چیزی که was معنی off all of a میده، sudden at the Arnold, but that I was خیلی getting میگن که better. همه And توی I've made the آرنولد آف same بودن kind ولی of من improvement from بهتر the بودم. Arnold من now همه to این the پیشرفت‌ها رو Olympia نسبت به that I made آرنولد from تا the الان Olympia to the انجام دادم. Arnold about the same time in between, now actually even longer. So it's going to be a very nice, این interesting, میتونه fierce خیلی battle on the فوق‌العاده Olympia باشه، این یه stage. مبارزه And فوق‌العاده I باشه، can't فردا wait رقابت to do فوق‌العاده it باشه. نمیتونم because صبر کنم که it این just رقابت رو feels انجام different. بدم، I چون که این know حس now for متفاوتی sure داره. الان that my مطمئنم placing at the که Olympia last time جایگاه is من not پارسال going در to be المپیا representative of قرار what's going نیست to be که shown on دوباره stage تکرار شه. this year. So it's going to امسال be awesome. قراره که خیلی Chris, خوب باشه. I have a question. Sorry, Bob. Chris Bumstead, 5-time Olympia champion. You've been dominant. Last year, Ramon really brought a great physique, especially from the back. People thought that arguably he beat you on the back double biceps. There's this کریس guy, میگه Wesley که تو پارسال Visters, خیلی خوب just بودی، won the رمون Arnold, خیلی خوب بود. looked رمون یه پکیجی incredible. آورده بود که Urs همه میگن said که he's bringing his جو best. فازو از پشت رو Are برد، you ارس الان داره threatened by بهترینشو میاره. these تو الان guys, واقعا مورد or are they تهدید still قرار میگیری با fighting for اینا، یا second? هنوز داری میجنگی برای عنوان خودت؟ میگه چی I بگم؟ think you know اصلا the answer to that. تو خود جواب میدونی. Every year it's been someone different. It's been هر Brian, سال it's been یکی Terrence, it's جدید been میاد، Urs, یکی it's been Ramon, متفاوت it's been میاد. Wesley. بریان And بوده، in my رومون mind, بوده، they're still all وسلی battling for بوده second. و من I would هنوز never توی be so مغزم disrespectful as به to این say فکر it's not نمی‌کنم a که بخوام برای challenge. دومی You know, بگیرم. being on stage here, period. من All of اینجا us هستم getting روی up here is a استیج، challenge. همه اینجا که Is it هستن a روی threat? استیج که بخوام به چالش Absolutely بکشن. not. But it's تهدید always a میتونن challenge باشن؟ getting up here, being the Of best, course being not. the best البته version of نه. myself. من And it's an تنها honor to share هدفم the اینه که stage with all بهترین these ورژن people. خودم I باشم. met Wesley بیام back اینجا in افتخار دارم 2018, I کنار think, این آقا after winning the باشم. من Olympias. وسلی And I 2018 remember دیدم وقتی his kindness المپیا رو and بردم، humility then. یادمه که He proved خیلی them wrong in the مهربون sport, and بود، it hasn't خیلی changed حرفای خوبی since. من زد. Same with all the guys خیلی that I عوض get to شده share از the اون سال stage تا with up الان. here. We have a lot of خیلی fun. You know, با این we بچه‌ای give که each این other بالا some هستن dirty stares سرگرمی every now داشتیم. and ما then, but we are هر always سال با هم talking when we دیگه get off stage, and we get some صحبت‌های work in کثیف throughout the year, می‌کنیم، and ولی با we هم دیگه enjoy it. رفیقیم So و I'm grateful to همیشه be competing against لذت these بخش guys, رقابت کردن با اینا. and we're just up here having fun. من اینجا هستم که فقط Well, Chris, سرگرم باشم. while you're having fun on the stage this weekend, میگه تا وقتی اون بالایی که توی a lot of این هفته speculation out there. The سرگرم rumor باشی، mill is swirling, of course. And everybody thought you were going to make the big, huge announcement just a همه month ago. شایعات اینو میگه And که I تو got to give you قراره که credit, man. You بیای just pulled یه the دونه tablecloth right out from all those dishes on the table اناونسمنت when you کنی، یه announced چیزی it. رو به You ما had a بگی و nice اومدی و business یه دونه with لباس، Gymshark that you've gotten involved in. So یه دونه congratulations for that. But the world برند was لباس ablaze with جیم talk شارک that اومدی if گفتی you اون win this اناونسمنت. Olympia, همه میگن که اگه and تو possibly this امسال could be your last قهرمان Olympia, مثل that you المپیا might be شی، moving این on, میتونه آخرین that you would قهرمانی call it a المپیاد day باشه. as the winner. این دیگه تو As a خداحافظی six-time میکنی و champ, میری you've به got عنوان a 6 brand new بار family, you've قهرمان got مثل new business المپیا، ventures. به عنوان If یه you win مرد this
خانواده و یه title مرد this weekend. سرگرم با بیزنس. این It's آخرین funny سال because شده. since این جالبه I چون think که 2020, از I've سال been telling people 2020 when they ask me من how دارم به many I got مردم left in me, میگم، I've been saying one more. من هی And میگم every یه single بار year I've دیگه just یه بار been دیگه. focusing on the one ahead of me, being the best I can, من showing الان up for one تمرکزم more. گذاشتم روی You know, این I که won last year. بهترینم I got to باشم. put the سال work to گذشته win رو again this year بردم and enter this و year. That's تمرکزم all I'm گذاشتم روی این focusing که on. بتونم You امسال know, رو ببرم. every year I've had a challenge and هر obstacle to سال overcome. من یه سری I've been چالش‌ها رو able to دارم overcome که and باید به اونا it's shown me غلبه what I'm کنم capable و of. And غلبه every کنم که year I've نشون gotten بدم که better. I چه continue to چیزایی get ازم better. I برمیاد. continue من to هر سال enjoy دارم it. بهتر میشم، I هر don't سال think دارم much بیشتر further لذت than this میبرم. Saturday, to be completely honest. So just اینو enjoying تا it. سرده I بهتون know I میگم، got اینو more in تا me if I روز want it, یکشنبه but I بهتون can میگم. make that من decision میدونم اگه whenever I feel بخوام ready. میتونم ادامه بدم، ولی اگرم بخوام میتونم برم کنار. اینو یکشنبه بهتون میگم. Question for Urs. This early season this year از didn't ارسال go as میپرسه میگه planned. که توی این I would فصل say you look great, تو فوق but العاده it wasn't بودی. the outcome that you were looking for. Now,
knowing you had to come back. این چیزی که می‌خواستی بهش نرسیدی. الان که اینجایی که برگردی که دوباره بجنگی و به 3 نفر برتر برسی. What else can we expect tomorrow morning? Is it tomorrow morning or Saturday چه morning? ارسی ما قراره که روز یک شنبه از تو ببینیم. دیگه اتفاقی که توی آرنولد افتاد خرس و گرسنه‌تر کرد از گذشته. یا آتیش تو من ایجاد کرد که من سخت‌تر کار کنم. با استفان کنزل سخت کار کردیم. 4-5 سال داریم کار می‌کنیم. ما پیدا کردیم که چیکار باید بکنیم این فرموله رو به دست آوردیم. همه اون وقتی که با هم گذاشتیم، همون کارهایی که با هم کردیم، همونا رو باید توی فکر داشته باشیم. من این جرنی رو خیلی سریع شروع کردم. بچه بودم، 22 سالم بود. باید میساختم این دنسیتی و این چگالی عضله رو. و باید اون چگالی رو میساختم. بچه بودم. این چیزی که شما میتونید قبول کنید که از من ببینید توی المپیای استیج. یه پکیج خیلی کامل جلو و عقب. من همیشه خوب شناخته می‌شدم به خاطر عضلات پایین تنم، عضلاتی که تونستم پیشرفت بدم. و الان میتونید اونا رو توی پشتم ببینید. الان اونجا هست. میگه که تو کجا خودتو می‌بینی؟ میگه بهتر از سال پیش حتما. last time بهتر از مسابقه قبلی حتما. بهتر از سال قبل حتما. سال قبل المپیا. میگه یعنی تو به 2 نفر برتر میرسی. میگه آره. میریم سراغ راموندینو. راموندینوی برزیلی، دایناسور. میگه رامون تو خیلی فنای زیادی، خیلی هواداری زیادی داری توی برزیل. هر وقت من در مورد صحبت میکنم کلی برام کامنت میزنن، دایناسور برام میذارن، تهدید میکنن. تو هواداری خیلی قوی داری. تو ارث و کریسپانست دارید سالها با هم رقابت میکنید. شما باید بتونید کریسپانست رو پشت سر بذارید. چه تغییراتی رو باید انجام میدادی که بتونید عنوان کریسپانست رو ازش بگیرید؟ زبانش خوب شده. دیگه ما کار کردیم روی همه نقاط. پشتم، گلوتسم، همسترینگم. بهت گفتم سال پیش، بهت گفتم یادته؟ دیزیر نمیدونم. دیگه امسال برای تو تمومه داداش. Don't touch me, bro. Don't touch me. دیگه منو لمس نکن، به اسم که به من دست نزن. آره فوق‌العاده است بچه‌ها. این نشون میده که چقدر مخاطبا براش مهمن. کاش که ورزشکارای ایرانی اینو یاد بگیرن. Every year I try. Good job. Thanks so much for the. یه من هر سال دارم سعی میکنم که زبانمو بهتر کنم. مرسی. این مال منه داداش. Do you hear big dinosaur footprints coming up behind you? Or is the challenge از کریس میپرسه که کریس تو میبینی که دایناسور داره رد پاش پشت سر تو میاد. ولی تو گفتی که اینا برای دومی میاد. سال گذشته یه چیز دیگر رو نشون داد. رومون بهتر بود. Is he a bigger threat than anybody else at this time to your title? کسی میتونه تهدید بزرگی به عنوان قهرمان تو باشه. همونجوری که قبلا گفتم هیچ کی اینجا برای من تهدید نیست. من قراره ببرم. ولی تو چشاشون نگاه میکنم من هیچ تهدیدی نیست واسم. و من خودم قهرمان میشم. میگه تو نیاز نداری منو باور کنی. من کارمو کردم، هر روز کارمو کردم. You know, تو میدونی؟ نگران نباش. داره به کریس میگه که یه دونه کانترکت جیم شارک رو بده به که هر کسی برده. رامون میگه تو یه سمبل خیلی بزرگی توی برزیل. اگه تو اینو ببری تاریخ میسازی و میلیون نفر برزیلی که دارن این لحظه رو میبینن رویاشون رو میتونن ببینن که اتفاق میفته. تو مسیجت برای فرنای برزیلی چیه؟ تشکر میکنه از همه دعایی که براش میکنن. از خدا تشکر میکنه. از
خانومش تشکر میکنه، از تیمش تشکر میکنه. We working for this year. میگه ما داریم کار میکنیم برای این سالا، ما اینو گرفتیم، ما اینو داریم. For we. I love you baby. میگه که من عاشقتم، به خانومش میگه. بچه‌ها به نظرتون این بدن امسال میخواد قهرمان المپیا شه؟ بدن خوبی داره. آره سامسون آوردته. داره به هادی و درک نگاه میکنه که پاش لخت شید ولی اینا توجه نمیکنه. بچه‌ها سامسون پکیجر رو آورده. داره ازشون میگه نمیای لختی، بیا ببینیم چی داری. بچه‌ها این فیگوریه که سامسون باید ارتقا بده. هنوز کاتو کاندیشنینگ به نظر من نباید داشته باشه. ببینیم چی میشه. خیلی هیجان دارم. توی کامنت ها برای من بنویسید بچه‌ها چی فکر میکنید. He looks pretty good. And that's why I deserve to be Mr. Olympia. دیدی میگه که این چیزیه که اونا نمیتونن مستر المپیا باشن، این چیزیه که سزاوار مستر المپیا بودن. Top 3, top 5, where do you got him? بنجو میگه که کجا قرارش میدید؟ 3 نفر برتر، 4 نفر برتر. تو دیدی سامسون نظر چیکار میکنه؟ آره اون بدنشو خوب کرده، اون میتونه بدنشو نشون بده. Let me ask you, we talked about this on an episode of the Voice of Bodybuilding podcast. Cheap insert right there. Can these guys pair off? Is it all about comparison when it comes to bodybuilding? Can the Nigerian night train come in here and run roughshod over Derek and Hadi, being smaller stature, obviously very big guys, but clearly there's a difference here between these guys. Do bodybuilders help each other out on an Olympia stage in comparisons? I got to tell you, what we just saw was very impressive, but he's by himself. We're going to have to figure out what happens on Saturday night, because Friday night is the precursor, but we saw what Phil Heath used to do. They called him Mr. Saturday Night. He would change, and he would hold on to that title for 7 years. The interesting thing about the Olympia over the years is that we've seen it go up and down and up and down, and it's not lost that Derek and Hadi were once 212 Olympia champions. The question would be over here, am I right, that if Keon, if you hold off Sean again for the second consecutive year, will you take a page out of Derek and Hadi Chupin? داره از کیان میپرسه که اگه امسال تو شان رو دوباره شکست بدی مثل هادی و درک میاد توی دسته اوپن شرکت کنی؟ درک پاسخ میده که من به همه گفتم که یه المپیا در واحد، من الان نمیتونم به اون فکر کنم. اوپن دیرتر میاد، بعدن میاد وقتی موقعش باشه. من هیچ عجله‌ای ندارم. شبکه‌های اجتماعی دوست دارن که همه چی رو عجله کنن توش. من هیچ عجله‌ای ندارم. من فقط نگران فردا هستم که بتونم دومین عنوان خودم رو به دست بیارم. میگی بذار یه کوئسچن، یه سوال از کریس بامستد بپرسم. کریس ما شنیدیم که اگه تو ببری دوباره می‌خوای بری اوپن. تو هنوز تو سامسون دیدی هنوز می‌خوای بری اوپن؟ من قطعاً غیر قابل تشویق نشدم. مخالف تشویق. Was that it? It's a great minds thinking alike, my friend. All right, let's get to the lightning round here. Linda Murray, final question to any one of our Olympians. Let's see. Chris Bumstead. So every year you're such a great storyteller. Every year you have a challenge, and you mentioned challenge this year. Did you experience anything this year? I know you have a new baby. Such a great storyteller. Honestly, what I mentioned was that this was one of the years where it felt like everything kind of came together, and it was beautiful that it was the year I got to share it with my baby and my wife. And if I've learned anything over the few years, it's how to overcome a challenge. And then this year, it's been a whole new load of lessons of what's truly important to me. And if I've learned something from having a child, it's taken the pressure off what I do up on stage, because when I go home to my wife and to that baby smiling, nothing else matters. There's no reason to feel like anything else is a challenge, but it's the greatest blessing, the greatest victory I've ever had in my entire life. My family is everything to me right now, and it's allowed me to just enjoy and be present with bodybuilding, because that's what's truly important. So
First, آخرین congratulations to سوال Mike. از I want to get المپیای one of these امسال. bags. So that's one of my questions. Great job with the bags. Congratulations, Wolfpack. Derek Lunsford. Chris Bumstead said, my favorite Olympia title was my second one. After I won my first title, there was a lot of questions about Breon Ansley and this and that. My second one was closing the door. This is my time. Is that where your mind is right now? Do you want to close the door and say, you know what? I'm Mr. Olympia. I'm going to win again, and there will be no more questions when I'm done. Absolutely. To be quite honest, if I'm going to shoot you straight, that's why I said after last year's Olympia win, we made قهرمانی history. سال It گذشته was the مستر best المپیا package ما that I brought تاریخ today. But ساختیم. یه I پکیج knew خیلی where خوب I من could دارم improve, امسال و and میدونستم که I کجا باید felt پیشرفت that I بدم had خودم و من a احساس lot میکردم that I که could prove in خیلی even چیزا هست just که one بتونم year. که So تغییر I بدم و got پیشرفت right بدم back to توی work. یک سال. من And رفتم with سر the کار motivation and با support of اون my انگیزه‌ای wife که and داشتم daughter and everyone in my از corner, خانومم it's از been دخترم 365 days of busting it. این Not just to 365 روز بود که ما داشتیم a سخت lot of کار times. میکردیم. Actually, Chris asked me this yesterday. Is it a motivation to prove like the haters wrong, like the criticism? این یه انگیزه است که بخوای No, it's just to نشون be بدی که all that اونایی I که can ازت be. انتقاد میکنن اشتباه And هستن. this year, نه I این wanted to اینجوری come نیست. back من and انسان میخوام برگردم create some distance, to be quite و honest. یه فاصله Yes. بزرگ رو درست کنم بین خودم و بقیه. Sugar Sean Ray. Soul brother number one, Brandon Curry. I believe you're the oldest on this stage. That happened quick, overnight. You have 4 kids. You're fighting to get back in the winner's circle. Could this be the swan song if you don't wind up winning that trophy? Would this be the last time? برندن کوری میگه که امسال سال آخرته، همه میگن که داری پیر میشی. میگه من فقط دارم فکر می‌کنم که فردا بیام روی استیج ببینیم که چه جوری میشه، همه چیز اونجا مشخص میشه و ببینیم که چه تصمیمی میگیرم. الان فقط باید که این راهو برم و لذت ببرم. And see what happens. So I'm not thinking beyond that. I'm just trying to bring my best to the stage. No unnecessary pressure on myself at this point. John Romano, final question, sir. This is for the reigning Mr. Olympias. I mean, the این current, سوال not برای the current, but all the Mr. Olympias. همه مستر المپیایی هست که اینجا The هستن. Sandow Trophy, the Mr. Olympia title. ساندوی مستر المپیای امسال، عنوان مستر The المپیا. NFL and the NBA for having been around for 60 years and having an uninterrupted year after year after year championship. It's only the NBA and the NFL and the Mr. Olympia. Does that 6-0 mean, how much more does that 6-0 mean? The trophy's gold, you're going to maybe make a re-win, a win, a comeback. What does that 60 mean on این top 60 of all of that? برای شما چه معنی داره؟ این 60مین سالگرد. Yeah, this is a monumental year. The 60th آره، Olympia. There's only been 18 خیلی Mr. بزرگه. Olympias ever in the history of bodybuilding. And این 60مین سالگرد مستر المپیا. الان من نگاش میکنم خیلی I have خوشگله. one that من یه دونه‌شو doesn't دارم look like that که and doesn't شبیه have my name نیست، on it. اسم منم روش This year نیست. I want to go من in اینو with my میخوام name on it. بگیرم که طلا باشه و اسمم هم روش نوشته شده Your باشه. name is actually on it. Yeah, I mean, you guys are all nice and buddy to each other, so I can't ask the question that I really want to ask. But I got a question for Chris. Chris, let's say you would watch the show tomorrow from the front row, not on stage, but you would watch these guys sitting next to you compete. Who do you think would win? به کریس میگه که اگه بخوای ببینی کیو فکر میکنی که خودت نباشی و میبره فردا اگه تو شرکت نمیکردی. I can't answer that, and I think that's why I love نمیتونم classic حقیقتا اینو physique so جواب much. بدم It's و این دلیلی که such a من tight واقعا race. اینقدر All the عاشق competitors so کلاسیک incredible. هستم. I know they're showing up and doing their best. You know, I know each of them on a میدونم level enough همشون to watch سخت them کار on their journey کردن. throughout the چه سوال عجیب غریبی سوالی کرد. پرسید ببینیم که آره. هادی چی میخواد بگه. واقعا جالب میشه. اصلا همه یه ایران الان منتظر اینه. هادی هم بعضی موقع جوابای دندون شکنی میده و ببینیم چی میشه. خب من مثل المپیا فکر میکنم که المپیک آخر ورزشه
برای هیچ وقت نفهمیدم المپیا بالاتر المپیکه واسه ما و من اینجا هستم. Everyone is thinking that Olympic is the biggest وای competition show in sports, but I think Olympia is bigger than Olympic. ما اینجاییم که بزرگترین شو دنیا رو برگزار کنیم. اینجا همه خوب هستن، همه بهترینن. ما داریم اینجا فقط حرف میزنیم. بهتره که فردا شب عمل کنه به حرفمون. اصلا هیچی راجع به اون سواله یا ترجمه نکرد یا نگفت. یا ترجمه نکرد سوالو یا هادی داره زیرکانه جواب نمیده. تشویقی هم کردن. خب عزیزان، این بوده از ویدیوی امروز ما. حتما نظراتتون رو در این مورد برامون کامنت کنید و بگید که به نظرتون هادی امسال میتونه عنوان قهرمانی خودش رو از ذکر پس بگیره یا نه. و برای دیدن اخبار لحظه به لحظه مستر المپیا چنل ما رو سابسکرایب کنید.